تو دیگه هیچ وقت به زندگی قبلیت بر نمیگردی. چیزایی که فکر میکردی واقعی بودن دروغ از آب در میان. خاطره ها با واقعیت همخوانی ندارن. آدم‌ها تغییر کردن، حتی خود تو متفاوتی و هیچ راه فراری نیست. این لحظه نقطه صفر تایملاین توه. یا وارد میشی یا تا ابد با نسخه قدیمی خودت درگیر میمونی. به کانال آلفای درون خوش اومدی. نشونه اول، انگار ساعت دیواری خونه با ساعت درونی تو هماهنگ نیست. و این اولین جرقه برای فهمیدن اینه که تو دیگه توی اون واقعیت قبلی نیستی. دیدی گاهی میبینی که ساعتها مثل برق میگذرن یا برعکس یه لحظه کوتاه ساعتها طول میکشه؟ انگار زمان کش میاد یا منقبض میشه. یا مثلا یادت میاد فلان مغازه سر کوچه همیشه نونوایی بوده اما حالا یه کتاب فروشی قدیمی اونجاست که همه میگن 20 سال همینجا بوده. این همون اثر ماندلا در مقیاس شخصیه. حافظت داره کدهایی رو فراخوانی میکنه که مربوط به سرور قبلی زندگیت بوده و حالا اینجا توی این واقعیت جدید اون کدها خونده نمیشن. تو حس میکنی یک غریبه‌ای که توی کالبد خودت گیر افتاده و داری به خاطراتی چنگ میزنی که انگار متعلق به یک فیلم سینمایی هستن که قبلا دیدی، نه زندگی واقعی خودت. این تضاد بین چیزی که میبینی و چیزی که میدونی اولین امضای شیفت شدنه. دنیای اطراف داره بهت میگه خوش اومدی، ولی اینجا قوانین یکم فرق کرده. پاهات روی زمینه اما سرت توی ابری از ابهام که نمیتونی توضیحش بدی. و اما نشونه دوم، یهو بیدار میشی و میبینی اون غذایی که عاشقش بودی الان حالتو بد میکنه، یا اون موزیکی که باهاش گریه میکردی دیگه هیچ حسی بهت نمیده. انگار سلیقت یک شبه ریست شده. این فقط یه تغییر ذائقه نیست، این تغییر فرکانس سلولهای توه که با تایملاین جدید ست شده. بدنت ممکنه علائم عجیبی نشون بده، مثل زنگ زدن گوش که انگار داری یه فرکانس رادیویی خاص رو دریافت میکنی که بقیه نمیشنون. خوابهات به قدری شفاف و واقعی میشن که وقتی بیدار میشی چند لحظه طول میکشه تا بفهمی کدوم دنیا واقعی تره. انگار شبها داری توی تایملاین های دیگه آموزش میبینی یا کارهای ناتموم رو تموم میکنی. اطرافیانت ممکنه بهت بگن چقدر عوض شدی یا نگاهت یه جوریه، چون اونا دارن نسخه جدید تو رو میبینن که هنوز با این محیط کالیبره نشده. احساس میکنی که سبکتر شدی یا شاید هم سنگینتر. انگار جاذبه زمین توی این واقعیت با اون قبلی چند درصدی تفاوت داره و تو داری با این فشار جدید میسازی. اگه تو هم این حسا رو تجربه کردی توی کامنت ها عدد 11 رو بنویس تا بفهمیم چند نفر همزمان وارد این لایه جدید شدن. و اگه احساس میکنی این ویدیو داره چیزی رو توی ذهنت فعال میکنه، با لایک کردنش این انرژی رو تقویت کن. و اما مورد سوم، اعداد دارن باهات حرف میزنن و تو دیگه نمیتونی بهشون بگی اتفاقی. 11 و 11 دقیقه، 22 و 22 دقیقه یا هر عدد دیگه‌ای که مدام جلوی چشمت ظاهر میشه. اینها تابلوهای راهنمای مسیر توی تایملاین جدید هستن که دارن بهت اطمینان میدن مسیر رو درست اومدی. انگار جهان داره برات چشمک میزنه و میگه دارم میبینمت. به هر چیزی که فکر میکنی چند لحظه بعد یا توی تلویزیون میبینیش یا یکی دربارش باهات حرف میزنه. همزمانی ها به قدری زیاد میشن که حس میکنی توی یک بازی کامپیوتری هستی که کدهای تقلبش دستت افتاده. آدم هایی که بهشون نیاز داری درست در لحظه‌ای که باید سر راهت سبز میشن
و گره هایی که ماها کور بودن به طرز عجیبی شل میشن. این یعنی تو با جریان انرژی این نسخه از واقعیت همتراز شدی و دیگه نیازی نیست برای هر چیزی بجنگی. همه چیز مثل مهره های دومینو پشت سر هم میفته تا تو رو به سمتی ببره که هدف اصلیت اونجاست. انگار یه دست نامرئی داره مسیر رو برات جارو میکنه و موانع رو بر میداره. مورد 4، یک سری از آدما بدون هیچ دعوا یا دلیلی خیلی شیک و مجلسی از زندگیت محو میشن. انگار دیگه توی فیلمنامه جدید تو نقشی ندارن. اونا متعلق به تایملاین قبلی بودن و چون فرکانسشون با نسخه جدید تو نمیخونه، جهان اونا رو از مدارت خارج میکنه تا فضا برای آدم‌های جدید باز بشه. از اون طرف آدم‌هایی وارد زندگیت میشن که حس میکنی سالهاست میشناسیشون، در حالی که فقط چند ساعت باهاشون آشنا شدی. اینها خانواده روحی تو توی این واقعیت جدید هستن که قراره توی این مرحله از بازی کمکت کنن. ممکنه احساس تنهایی کنی، اما این تنهایی از نوع انزوا نیست، بلکه یه نوع فضای خالیه که کائنات برات ایجاد کرده تا بتونی خودت رو دوباره تعریف کنی. روابطت عمیق‌تر و معناگراتر میشن و دیگه حوصله حرفای خال زنکی و سطحی رو نداری. انگار روح دنبال چیزهای واقعی‌تر و خالص‌تر میگرده و هر چیزی که بوی تظاهر رو نقاب بده سیستم ایمنی روانیت رو فعال میکنه تا ازش دوری کنی و به دنبال حقیقت خودت بگردی. و در نهایت مورد 5، بزرگترین نشونه اینه که دیگه اون آدم نگران و مضطرب سابق نیستی. یک آرامش عجیب و شاید ترسناک تمام وجودت رو گرفته. اون حس باید بشه جای خودش رو به هرچی بشه درسته داده، چون ته دلت میدونی که دیگه توی اون بنبست قبلی گیر نکردی. تو از اون گره های ذهنی که سالها آزارت میدادن عبور کردی و حالا از دور بهشون نگاه میکنی و خندت میگیره که چطور اونقدر جدی میگرفتیشون. حس میکنی این دنیا فقط یه تصویره، یه هولوگرام که تو داری با باورت بهش شکل میدی. قدرت شهودت به شدت بالا رفته و قبل از اینکه کسی دهنش رو باز کنه میدونی چی میخواد بگه. این همون لحظه طلاییه که میفهمی واقعا شیفت کردی، چون دنیای بیرون فقط بازتابی از دنیای درون تو. وقتی درون تو اینقدر تغییر کرده یعنی قطعاً وارد یک لایه جدید از هستی شدی. حالا فقط کافیه بشینی و تماشا کنی که این تایملاین جدید چه شگفتی هایی برات تو آستین داره، چون تو دیگه اون بازیکن ناشی قبلی نیستی. تو حالا خالق بازی شدی. اگه احساس میکنی وارد یک لایه جدید از آگاهی شدی، این ویدیو رو برای کسی بفرست که این روزها داره همین تغییرات رو تجربه میکنه ولی هنوز اسمشو نمیدونه. و حتما سابسکرایب کن، چون قراره توی ویدیوهای بعدی عمیق‌تر وارد راز تایملاین و سازکار واقعی شیفت بشیم. این فقط شروعشه.